خب مصطفی، من سراپا گوشم که بدونم نوروز از کجا میاد. خب اول که نوروزتون مبارک. مرسی. خوشحالم که اولین تجربه یوتیوبیمو روبروی شما تجربه کنم. من خوشحالم که این اولین ویدیو این کاناله و امیدوارم که کاناله بهمون حال بده. آره و صحبتایی که میکنیم برای خود من که جذابه، امیدوارم که برای شما و دوستانم حتما جذاب باشه. و تو پرانتز بگم که خب من خودم رو متخصص نمیدونم، صرفا اون چیزایی که علاقه داشتم و خوندم و میام براتون روایت میکنم. این روند کلی، یعنی چیزی که تو این کانال من به دنبالشم پیدا کردن زندگی توی ادبیات و شعر و موسیقی و صحبت با آدما و تجربه زیستنشونه. آره میخوایم زندگی رو پیدا کنیم توی اینها، ببینیم زندگی اصلا یعنی چی. میتونیم از این ادبیات قدیمی استفاده کنیم، از ادبیات کهنمون استفاده کنیم، چون من فکر می‌کنم هر چیزی که از اون وقت ها میاد یه تجربه زیستن بزرگی توی آدم ها بوده. دقیقاً. که شاید الان ما بتونیم یه خورده علمی تر، یه خورده بیشتر بشناسیمش، اما اون موقع تجربی بوده و اینجوری نیست که یه نفر بیاد یه حرفی بزنه و بره. کاملا انگار یه چیزی بوده که بشر در سالیان دراز اینو بهش رسیده و حالا شاید امروز بتونه تعریفش کنه. آره و ما که کار برندینگ میکنیم شما میدونی، برای من خیلی عجیبه که اینها تونستن در طی هزاران سال زنده بمونن و این افسانه ها دهن به دهن منتقل شدن بین نسل ها و تازه شاعرانی پیدا شدن که اینها رو تبدیل کردن به مکتوبات و اینها انقدر قوی بوده، انقدر تجربه های زیسته ماندگاری بوده که تونسته دووم بیاره و همچنان ما اینها رو قطعا کار میکرده که داره دووم میاره. یعنی آره. یه چیزی نبوده که رو هوا. بریم سراغ که نوروز از کجا میاد. آره من قبل از اینکه بریم داستان اصلی رو شروع کنیم میخوام یه سوال ازت بپرسم. میدونی که خب هر سال میراث فرهنگی بعد از ایام نوروز یه آماری منتشر میکنه و پربازدیدترین اماکن فرهنگی و تاریخی ایران رو معرفی میکنه. به نظرت پربازدیدترین نقطه ایران در نوروز کجاست؟ اماکن فرهنگی باشه فکر می‌کنم حافظیه و دقیقاً. و خیلی برای من جالبه که حالا با وجود همه این صحبتایی که میکنن میگن که ایرانی ها از شعر فاصله گرفتن، از کتاب فاصله گرفتن، یا ممکنه بعضی بگن که خب حافظیه درون شهر شیرازه و رفت آمد بهش آسونه و خب این صحبت ها رو مطرح بکنن. ولی به نظر من این ارتباط ایرانی ها با شعر که باعث میشه حافظیه پربازدید ترین نقطه ایران باشه در نوروز. و به نظر من یک دلیلش اینه که شاعرها برای ما افرادی نیستن که تموم شده باشن، متعلق به گذشته نیستن، همچنان حضور دارن، همچنان هستن. هم ما مخاطب اونهاییم، هم اونها مخاطب حرفای ما هستن و خب در خیلی از مناسبت ها و آیین ها ما میریم سراغ حافظ و یه ارتباطات عمیقی داریم. و این رو چون حالا تو نوروز هستیم میخوام یادی بکنم از یکی از مهمترین درگذشتگان نوروز که سال 97 از بین ما رفت، آقای داریوش شایگان که کتابی داره به اسم 5 اقلیم حضور که من آوردم و میتونیم حالا دوستان هم ببینن. یک کتاب خیلی جمع و جور و مختصریه درباره شاعرانگی ایرانیان و تو مقدمش خیلی نکته جالبی میگه که من یک مهمانی داشتم از یونان که همراه من اومد به شیراز و بعدش به من میگفت که چرا در واقع آرامگاه شاعران در ایران مثل یک عبادتگاهه، مثل یک زیارتگاهه و آدم ها میرن به زیارت شاعران. و بعد میاد توی این کتاب 5 تا شاعر بزرگ ایرانی رو در موردشون صحبت میکنه و جهانبینیشون رو میگه و راز ماندگاریشون که چرا ایرانی ها در طی قرنها تونستن این ارتباط میشه گفت معنوی رو با شاعرانشون نگه دارن. فردوسی، ایام، مولوی، سعدی و حافظ. دقیقاً. اتفاقا یکی از بخشایی که تو این کانال هست رفتن سراغ کتاب ها و نویسنده هاشونه که یه اپیزود هم درباره داریوش شایگان داریم و جزو اولین اپیزودایی که توی اون پلیلیست قرار پخش بشه. خیلی عالیه، خیلی باحال و من حتما با اشتیاق اون قسمت رو دنبال میکنم.
اینو گفتم که بگم که ما قراره بریم سراغ شاعران و اون ارتباطه رو باز هم با شاعران داشته باشیم و معانی زندگی رو از دل قصه ها و داستان هاشون در بیاریم. اما توی در واقع پارت اول، چون که در آغاز نوروز هستیم، دوست داشتم که قصه پیدایش نوروز رو براتون روایت کنم که خب همونطوری که احتمالاً خیلی همون شنیدیم، قصه نوروز برمیگرده به پادشاهی جمشید. ولی من دوست داشتم چون خیلی از دیتیل های شاهنامه برای خودم جذابه، دوست داشتم از یکم قبل‌تر شروع بکنم، اینکه جمشید اصلا کی بود و چی شد که ما به اون دوره رسیدیم. خب جمشید یکی از پادشاهان دوره پیشدادی در شاهنامه که در حقیقت مربوط میشه به انسان‌های نخستین، یعنی این افسانه آغاز جهان و پیدایش جهانه در ابتدای شاهنامه، که اولین کرکتری که شاهنامه درش معرفی میکنه فردوسی کیومرث هست. حالا بعد از اون مقدمه هایی که در شاهنامه میگه در ستایش خدا و در ستایش خرد و دانش و اینها، قصهش با کیومرث شروع میشه که نخستین انسان، اولین کسیه که تاج و تخت و قلعه و اینها رو پدید میاره و میگن که در کوهستان زندگی میکرده، بر انسانها، بر حیوانات چیرگی داشته، تسلط داشته و یه جورایی فرمانروای کامل بوده. من 2-3 بیت از قسمت کیومرث رو انتخاب کردم که براتون بخونم. پژوهنده نامه باستان، که از پهلوانی زند داستان. چنین گفت کاین تخت و کلاه، کیومرث آورد کو بود شاه. دد و دام و هر جانور کش بدید، ز گیتی به نزدیک او آرمید. میگه همه جانوران و آدمیان رو در خدمت خودش داشت. و تو تاریخ واقعی این کیومرث شخصیت از اون کاراکترهایی که خب بیشتر اسطوره‌ای حساب میشه و حالا ریشه هایی هم میشه پیدا کرد مشترک بین فرهنگ ایران و اسطوره هایی که در هند بوده، در یونان بوده و خیلی از پژوهشگرها رفتن اینها رو در آوردن و این ارتباط ها رو پیدا کردن. حالا در واقع تجسمی از اون انسانی که اولین دقیقاً. و کیومرث میگن که حدود 30 سال حکومت میکنه و فرزندی داشته به نام سیامک که به دست دیو سیاه که در اون باورهای اسطوره‌ای معتقد بودن که فرزند اهریمن هست کشته میشه و اینجا اولین تراژدی شاهنامه رقم میخوره و یه جورایی میخواد از همون ابتدای آفرینش بشریت بگه که مبارزه بین خوب و بد شروع میشه و ما همیشه خوب و بد رو داشتیم. و اون روزم که با هم راجع به نوروزی صحبتی میکردیم خیلی اشاره خوبی داشتی که گفتی در حقیقت نوروز به معنی این نیست که همیشه فقط همه چیز خوبه، یعنی ما همیشه درگیر خوب و بد هستیم و خب شاید شاهنامه به ما این موضوع رو خوب یادآوری میکنه. سیامک قبل از کشته شدنش فرزندی داشته به نام هوشنگ که وقتی که سیامک کشته میشه، هوشنگ به جای در حقیقت پدر بزرگش که کیومرث بوده میاد بر تخت شاهی میشینه و میره با دیوانی که پدرش رو کشته بودند مبارزه میکنه، اونها رو شکست میده و میشه پادشاه 7 کشور. به هوشنگ یک سری دستاوردهایی رو نسبت میدن چون ابتدای در حقیقت آفرینش انسان بوده و خیلی چیزها نیاز بشر بوده. از جمله این دستاوردها این بوده که آب رو از دریا به دشت میاره و کشاورزی رو در حقیقت پایه‌گذاری میکنه. یکی دیگه از دستاوردهایی که به هوشنگ نسبت میدن اینه که آهن رو از دل سنگ بیرون میاره و آهنگری رو پایه‌گذاری میکنه و با در حقیقت شروع آهنگری ساخته شدن ابزارها و سلاح و اینها در واقع تمدن رو یه جورایی نقاط شروع تمدنه. و یکی از مهمترین چیزهایی که به هوشنگ نسبت میدن کشف آتشه که داستانش رو احتمالاً شنیدین که در بیابانی رفته بود به شکار، یک ماری رو میبینه
یه سنگی پرت میکنه به سمت مار که مار رو از خودش دور بکنه، 2 تا سنگ به هم برخورد میکنن و جرقه میخوره و آتش کشف میشه و ایرانی ها این جشن پیدایش آتش رو به نام جشن سده در طی سالها جشن میگرفتن که در بهمن ماه هست. و باز من برای اینکه برگردیم و از لذت ببریم از کلام فردوسی، همین قسمت پیدایش جشن سده رو 2-3 بیتش رو انتخاب کردم. میگه جهاندار هوشنگ با رای و داد، به جای نیا تاج بر سر نهاد. و از آن پس جهان یک سر آباد کرد، همه روی گیتی پر از داد کرد. ز هوشنگ ماندین سده یادگار، پس از او چنان کرد هر شهریار. این بعد از اون همه پادشاهان این جشن رو گرامی می داشتن. هوشنگ هم 40 سال حکومت میکنه و بعد از او فرزندش طهمورث. چرا اینا کم حکومت میکنن نسبت به اون دور؟ آره حالا اینها چیزاییه که خب آره عددها چیزاییه که در شعر اومده. بعضی وقتا میگن که شاید به خاطر نگه داشتن قافیه این عددها گفته شده و شاید در حقیقت نمادهایی باشه از عددهایی که برای ایرانی ها مهم بوده. طهمورث فرزند هوشنگ به جای پدرش بر تخت شاهی میشینه. او هم یک دستاوردی به نامش در حقیقت ثبت شده در شاهنامه، این که میتونه دیوان رو در خدمت خودش در بیاره و تعداد زیادی از اونها رو در واقع زندانی میکنه و اینها برای اینکه از زندان بتونن آزاد بشن یک پیشنهادی به هوشنگ میدن. میگن که ما به تو توانایی خواندن و نوشتن رو یاد میدیم و به جاش ما رو آزاد بکن. و از اونجایی که دانش از قدیم برای انسان ها و حالا در شاهنامه برای ایرانی ها خیلی مهم بوده، در حقیقت از اونجاست که یک چیز جدیدی، یک مفهوم جدیدی به شاهنامه و به در حقیقت داستان شاهان ایرانی اضافه میشه که ما به نام فره ایزدی میشناسیمش. یعنی کسانی که صاحب دانش بودن که خب در قدیم پادشاهان و درباریان بودن، صاحب یک فره ایزدی میشدن و اون بوده که بهشون این در حقیقت کردیت، این امتیاز و اعتبار رو میداده که بتونن به مقام شاهی برسن. ولی از طرف دیوان اومده. آره یعنی اینها این توانایی رو داشتن. خب احتمالاً نیروهای اهریمنی تونستن به خاطر قدرتشون یه سری چیزهایی رو به سلطه خودشون در بیارن که شاید دانش هم یکی از این ابزارها بوده و اینها برای اینکه بتونن آزاد بشن از زندان طهمورث. پس در دید اینها دانش از یک نیروی شری میاد یا نه انگار انسان تونسته این نیرو رو از آن خودش بکنه؟ آره هم این موضوع هست، همین که فکر میکنم در حقیقت این باور وجود داشته که اهریمن هم قدرت داره و خیلی از چیزها رو برای اینکه بتونه به اهداف خودش برسه. فکر کنم اینجوری بوده تو تصور که اونها چیزهایی میدانن که ما نمیدانیم. آره. و با به چنگ آوردن و اسیر کردن اونها تونستن اون چیزها رو به دست بیارن. یک همچین تصوری بوده. دقیقاً. و حالا باز من اینجا هم 2-3 بیت رو انتخاب کردم از همین قسمتی که در حقیقت دانش رو طهمورث می آموزه. اینگونه میگه فردوسی: کشیدندشان بسته و خسته خار، به جان خواستند آن زمان زینهار. میگه یک مهلتی خواستن که ما را مکش تا یکی نو هنر، بیاموزی از ما کت آید ببر. میگه ما میتونیم به تو یک هنری رو بیاموزیم که به کارت میاد. نبشتن به خسرو بیاموختند، دلش را به دانش برافروختند. و این گونه میشه که دیوان میتونن خودشون رو رها بکنن از زندان طهمورث. و خب دوره طهمورث هم با اتفاقاتی به پایان میرسه و بعد از اون پسرش جمشید به تخت شاهی میشینه. جمشید معروف ترین پادشاه اسطوره‌ای ایرانه که چرا اینقدر مهمه؟ به خاطر اینکه دیگه خیلی از اختراعات مهم بشر رو به اون نسبت میدن. دوره حکومتش هم خیلی طولانیه.
یکی از مهمترین چیزهایی که به اون نسبت میدن اینه که یک طبقاتی از اجتماع رو میاد شکل میده، یه جورایی تکامل بشر رو به اون نسبت میدن. مثلا طبقه جنگجویان، طبقه دهقانان یا کشاورزان، پیشوران، و خیلی اتفاقات مهمی رو میتونه رقم بزنه. مثلا کشتیرانی رو به اون نسبت میدن و دریانوردی رو، بافتن لباس رو، ساختمانسازی، عطرسازی، استخراج جواهرات و پزشکی و درمان. و خب در شاهنامه فردوسی اینگونه روایت میکنه برای ما که وقتی جمشید به همه این هنرها دست پیدا میکنه و دیگه هر کاری براش شدنیه، به همه کارها توانا میشه و خودش رو در جهان یگانه میبینه، حالا به این فکر میفته که یک برتری بیشتری نسبت به سایر پیشینیان خودش و نسبت به همه انسانها داشته باشه و به فکر میفته که خب حالا دیگه روی زمین برای من چیزی نیست که برام دست نیافتنی باشه. به فکر رسیدن به آسمان میفته و دستور میده براش یک تختی بسازن، چون به دانش استخراج جواهرات هم رسیده. اون تخت رو میگه پر از جواهرات میکنن، یک تخت بسیار گران قیمت، و به دیوان که در بند او بودن و در خدمت او بودن دستور میده که اون تخت رو بر دوش بگیرن، بر سرشون بذارن و او رو به پرواز در بیارن. و همزمان دستور میده به یک سری از این پیشوران که برای او یک جام شیشه‌ای بسازن که بتونه همه اتفاقات جهان رو در اون جام شیشه‌ای یا اون جام گوی شکل بتونه ببینه که افسانه جام جم از اون میاد. جام جم از اونجا میاد. و خیلی جالبه که تا قبل از پژوهش‌های تاریخی در همین ابتدای قرن گذشته که متوجه شدن پارسه که ما به عنوان تخت جمشید میشناسیم مربوط به دوره هخامنشی هست، این باور وجود داشته که بر اساس اون سنگنگاره ها که داریوش سوم بر روی تختی بر دوش یک سری افرادی روی سنگنگاره ها بوده، قدیمی ها معتقد بودن که این جمشیده و برای همین اصلا اسم پارسه رو گفتن تخت جمشید، وگرنه ما میدونیم که اسم قدیمش پارسه بوده به معنی شهر پارسی ها. ولی الان فهمیدن جمشید بوده. نه قدیمی ها فکر میکردن که اون سنگنگاره ها آره جمشیده و برای همین اسم مصطلحش تخت جمشیده، در صورتی که هیچ ارتباطی شاید به جمشید نداشته باشه. و بعد از اینکه دیوها او رو بر اون تخت بر دوششون میذارن و به آسمان میبرن و او به خورشید نزدیکتر میشه و مثل یک خورشید درخشان میشه، اصلا میگن که نامش جم بوده و چون به خورشید خیلی نزدیک میشه نامش میشه جمشید. و این گونه است که این روز رو میان جشن میگیرن به شادی و مردمان ایران از همه جا جمع میشن و این روز رو جشن میگیرن و جشن نوروز رو برپا میکنن. روزی که میرسه به خورشید. دقیقاً روزیه که به خورشید میرسه، به بالاترین مرتبه‌ای که یک انسان شاید رسیده. و خب من ترجیح میدم که این قسمت رو از زبان خود فردوسی براتون بخونم. همه کردنی ها چو آمد به جای، ز جای مهی برتر آورد پای. به فر کیانی یکی تخت ساخت، چه مایه بدو گوهر اندر نشاخت. که چون خواستی دیو برداشتی، ز هامون به گردون برافراشتی. چو خورشید تابان میان هوا، نشسته بر او شاه فرمان روا. جهان انجمن شد بر آن تخت او، شگفتی فرو مانده از بخت او. میگه اینقدر به جای بلندی رسید که دیگه کلمه شگفتی در مقابلش بی‌معنی شده بود. به جمشید بر گوهر افشاندند، مران روز را روز نو خواندند. سر سال نو هرمز فرودین، برآسوده از رنج روی زمین. میدونین که در باور زرتشتیان و پیشینیان اونها بجز این که هر ماه سال یک نامی داشته، هر روز ماه و هفته هم یک نامی داشته که روز هرمز فروردین میشه روز اول فروردین که همون جشن نوروز بوده.
بزرگان به شادی بیاراستند، می و جام و رامشگران خواستند. این جزئی از اون جشن ها بوده که می و جامی بوده و چنین جشن فرخ از آن روزگار، به ما ماند از آن خسروان یادگار. و این گونه بود که جشن نوروز به یادگار موند. و ما در جای جای شاهنامه بعد از اون خیلی از اتفاقات مهم رو در نوروز میبینیم و حالا اگر فرصت بشه در قصه های دیگری که میخوایم روایت بکنیم این تقارن نوروز و اتفاقاتی که ما که نمیتونیم باور کنیم که این نشسته بر یه تختی و دیوان بردنش تا خورشید. چی میتونیم از اون تصور، از اون چیزی که داره، این داستانی که تعریف میکنه فردوسی در بیاریم؟ چه جمشیدی وجود داشته، چه نداشته؟ اون چه روزیه که یک پادشاه انگار به غایت خودش میرسه و از اون روز جشن انگار نوروز گرفته میشه؟ به نظرم جوابش تو خود حرفای فردوسی شاید باشه، اینکه اون جایی که دیگه هنری نیست که بهش دست نیافته، دستاوردی نیست که کشف نکرده یا برای مردمش به ارمغان نیاورده، یعنی دیگه بالاتر از این شدنی نبوده. میدونی پادشاه تراز. یکی از مهمترین ویژگی های همه اینها که در حالا ابیات مختلف شاهنامه در این قصه ها و در این کاراکترها هست، عدل و داده. و اینها معتقد تا زمانی میتونستند حکومت بکنن و مردم دوستشون داشته باشن که با عدل و داد حکومت بکنن. و این عدالت وقتی کامل شده و همه مردم تونستن به یک جایگاهی برسن و اون روز اون روزی بوده که واقعا دیگه بر دیوان چیره شده و سختی ها تموم شده، تاریکی ها پشت سر گذاشته شده و اون روزیه که همه مردم برای جشن گرفتن اومدن و اون در حقیقت دستاورد رو مال خودشون دونستن و تونستن به شاهی، به اون مقام شاهی واقعا برسن. یعنی مردم به شاهی رسیدن اون روز. شاید سرزمین انگار. آره چقدر باحال. چون ما از اول هر جای تاریخمون بینیم، مثلا میریم سراغ فردوسی، میبینیم ما آدمای کلا ولایت مداریم، سلطنت دوست نه، یعنی همیشه دوست داریم یک نفر اون بالا باشه، یه قهرمانی. یه قهرمانی که حالا تو دورهای مختلف گاهی پادشاهست، گاهی مذهبی، گاهی غیر مذهبی. همیشه دوست داریم یک نفر باشه که این جماعت رو به سرمنزل مقصود برسونه. دقیقاً. و عجیبه که از اول نمیدونم از کجا بفهمیم که از چی شکل میگیره. حتی خب چون ما صاحب اولین تمدن ها هستیم و اولین تمدن ها احتمالاً این شکلی شکل گرفته، این توی ژنتیکمون هست که بیشتر احساس میکنیم یک ناجی، یک قهرمانی وجود داره که ما رو به اونجا میرسونه. و اصلا وقتی ما چنین اسطوره هایی برای ما در طی هزاران سال مونده، شاید اصلا فرهنگ ما چنین چیزی رو میطلبه. آره. ولی خب حالا که صحبتش شد، امیدوارم که در حقیقت ما هم سال نو رو تجربه بتونیم نوروز واقعی رو جشن بگیریم و بتونیم تجربه کنیم اون حسی که شاید آدم ها در دوره جمشید داشتن. و حالا که صحبت از نوروز شد، من دلم نیومد که یه اشاره کوچولو هم بکنم به یکی دیگه از آیین‌هایی که در نزدیکی نوروز برای ما حداقل هنوز به یادگار مونده، که داستانش خیلی بعدتر از داستان جمشید هست. برمیگرده به دوره کیکاووس که همسری داشته از من قبلش اینم بگم که پادشاهی جمشید با وجود اینکه به این نقطه بسیار درخشان میرسه، اما به مرور جمشید دچار غرور و حرص میشه و خودش رو اونقدر برتر میبینه که در نهایت به دست ضحاک شکست میخوره. و چه خوشحال شدم، چون
دوست داشتم که همه پادشاه ها حتی اونی که به غایت رسیده تا ابد ستایش بشه. یعنی آره. این قسمت که ما میبینیم حتی جمشید ممکنه برسه به اونجا، این خیلی تو فرهنگ اون پس مهمه. آره. و حالا اینو شاید بعدها توی یکی دیگه از داستان‌ها هم بهتون بگم که در حقیقت یکی از مهمترین شاهانی که فردوسی راجبش صحبت میکنه کیکاووس، که با وجود اینکه خیلی از دستاوردها رو بهش میرسه و همه جای جهان رو پر از عدل و داد میکنه، اما در نهایت از شاهی کناره میگیره و میره سر میذاره به کوه و هیچ کس از سرنوشت او با خبر نمیشه و یه جورایی نماد فرزانگیه، چون میبینه که نه، انتهای جهان این نیست که همه قدرت رو داشته باشه و خیلی چیزها مال او باشه، اما جای چیزهای انگار براش خالیه. حالا اینو تو داستانهای دیگه میگیم، اما در نهایت جمشید به دست ضحاک از بین میره و پادشاهیش تمام میشه و یک دوره دیگری شروع میشه. میدونیم که ضحاک به دست یک در حقیقت فردی به نام فریدون که شاهی بوده و با کمک کاوه در نهایت سرنگون میشه. ضحاک اولش خوب بوده نه؟ آره، ضحاک آدم خوبی بوده و حتی پدرش میگن که بسیار مرد نیکی بوده و او هم توسط اهریمن روحش تسخیر میشه. حالا باز اینا خیلی جزئیات بیشتریه که میتونیم در یک قسمت دیگه ای راجبش صحبت بکنیم، ولی اون قسمتی که میخواستم راجب نوروز اشاره بکنم اینکه از فریدون دختری به یادگار میمونه که همسری کیکاووس در میاد و اینها صاحب فرزندی میشن. یعنی این تباره خیلی مهمه که در حقیقت از تبار 2 ایرانی اصیل بوده. فرزندی به دنیا میاد به نام سیاوش که او هم یکی از محبوب ترین شخصیت های شاهنامه هست و میدونیم که کیکاووس همسر دیگری داشته که در واقع میشه بگیم نامادری سیاوش به نام سودابه که بسیار شیفته سیاوش میشه و سعی میکنه که او رو به بستر خودش بیاره، اما سیاوش چون بسیار فرزند پاکدامنی بوده این رو قبول نمیکنه و سودابه علیه او میاد یک دسیسه‌ای میچینه و میگه که او میخواسته به من در حقیقت نزدیک بشه و میره در حقیقت به کیکاووس شکایت میبره و اونجا رسمی بوده که اگر به کسی اتهامی بزنن برای اثبات پاکیش باید از آتش رد بشه و اگر به سلامت از آتش رد بشه در حقیقت گویای پاکی او بوده. نکنیم که چهارشنبه سوری رو رفت. هم چهارشنبه سوری که خب در حقیقت گذشتن از آتشه و در حقیقت خیلی ها میگن که این برمیگرده به همون برافروختن آتش برای سیاوش و اینکه خیلی ها میگن که از جمله استاد بهرام بیضایی که حاجی فیروز در حقیقت همون از دل آتش، آره همون سیاوشه که با جامعه قرمز رنگ از دل آتش میگذره و چهرش دوده میگیره، چهرش میسوزه اما به سلامت از آتش رد میشه و این عبورش از آتش و سلامت رد شدنش از آتش یادآور روزهای خوشه و برای همینه که این حاجی فیروز هر سال در انتهای زمستان میاد و به ما میگه که ما به سلامت از آتش گذشتیم و روزهای خوش داره میرسه و اینم به نظرم یکی از همچنان جذابترین و ماندگارترین اسطوره هایی که ما داریمش و توی کوچه و خیابون هم میبینیم و هر سال بیچاره هی هر خوزاش بدتر میشه. آره و اینم خیلی برای من قشنگه که هم یکی از نمادهای مهم تئاتر ماست که ما میتونیم بهش افتخار کنیم که خب نمایش از هزاران سال در ایران ما بوده و اینکه خب یک پیشینه اسطوره‌ای هم داره و خیلی جذاب. خیلی جذاب بود. آره. تموم شد این قسمت؟ این قسمت تموم شد. امیدوارم که روایت من جذاب بوده باشه. توی قسمت‌های بعدی می‌خوایم یکم بریم سمت عاشقانه ها.
آره احتمالا اولین پلیلیست یا اولین منظومه‌ای که شروع کنیم از بعد از این ویدیو درباره عاشقانه‌های تاریخ ادبیات ایرانه که با مصطفی به نظرم خیلی خوش بگذره، ببینیم عشق و عاشقی ها چطور بوده در ایران و این قسمت هم خیلی باحال بود و حال داد. امیدوارم که لذت برده باشید. بازم نوروزتون مبارک. فعلا به امید دیدار.